سلام عرض میکنم خدمت همه شما عزیزان و تشکر میکنم بابت اینکه منو هم در جمع روانشناسان ایرانی مقیم خارج از کشور پذیرفتین و تشکر صمیمانه از برگزار کنندگان این همایش که میدونم کار بسیار پرزحمتی هست. انجمن زنان و مبحثم رو در واقع شروع میکنم. امیدوارم که بعد از مدیتیشن خیلی خوب خانم جعفری یکم سرحال باشین. خب میخوام امروز راجع به موضوعی صحبت بکنم که خیلی توی در واقع جاهایی که روانشناسی مطرح میشه خیلی مطرح نشده زیاد. این شاید یکی از اولین ها باشه که دارم راجع بهش صحبت میکنم. میخوام با عنوان توانمندی های شخصیتی چشماندازی نوین در روانشناسی یه سوال رو از شما بپرسم. برای رسیدن شما به احساس موفقیت، رضایت و شادی در زندگیتون به نظرتون تمرکز روی رفع و جبران نقاط ضعف ما تا چه اندازه اهمیت داره؟ تا چه اندازه مهمه که ما نقطه ضعف هامون رو در زندگی بخوایم در واقع جبران بکنیم؟ دو سه نفر به من بگن. اهمیت زیادی نداره. جبران کردن اهمیت زیادی نداره. ولی دونستنش مهمه. مرسی. برای من جبران کردنش خیلی اهمیت داره. تلاش میکنم کار کنم روی ضعف. متشکرم. یه نفر دیگه از عزیزان. جبران نمیشه کرد ولی میشه روش کار کردن. که یکی میشه گفت همینقدر که آدم بدونه نقاط ضعفش چیه و روش کار کرد حس خوبیش. بسیار عالی. خب با همدیگه راجع بهش امروز صحبت میکنیم که چی کار باید کرد، چه اتفاقی میتونه بیفته. یه در واقع رویکرد جدیدی در روانشناسی مطرح شده کمتر از 20 ساله با عنوان روانشناسی مثبت positive psychology که در واقع از آمریکا شروع به شکل گیری کرده و چشماندازش این بوده که روانشناسی سنتی تاکیدش روی رفع نقطه های ضعف، در واقع جبران نقاط منفی، کور و آزاردهنده زندگی انسان‌ها و به خصوص افرادی بوده که مراجعه می‌کردن برای کار در واقع روانشناسی و مشاوره. مثلا وقتی که یه نفر مراجعه می‌کنه به عنوان با نشانه‌های افسردگی مراجعه می‌کنه، در صورتی که ما اختلال خواب، اختلال خوراک، کمبود انرژی، تمرکز و نشانه‌هاش رو از بین ببریم، میگیم خب این فرد بهبود پیدا کرده. چقدر آشنایین با افرادی که هیچ نشانه ای از اضطراب و افسردگی و اختلالات شخصیت ندارن ولی شکایتشون اینه که حالم خوب نیست، زندگیمو دارم، شغلمو دارم، خانوادمو دارم، همه چی سر جاشه ولی حالم خوب نیست، بیماری ندارم ولی حالم خوب نیست. روانشناسای سنتی در واقع فرد رو از جایگاهی که حالش بده میرسونن به جایی که دیگه حالش بد نیست، ولی نمیرسونن به جایی که حالش خوبه. روانشناسی مثبت اومد با این انگیزه شروع کرد، گفت کار ما روانشناسا فقط این نیست که نشانه ها رو بگیریم، بیماری رو کم کنیم تو افراد، ما باید به افراد کمک کنیم که بتونن به جایگاهی برسن که در نهایت احساس رضایت و شادی از زندگیشون داشته باشن، در نهایت حالشون خوب باشه. با این در واقع نگاه شروع به فعالیت کرد و تاکیدش خیلی روی درمان بیماری ها، اگرچه که بیماری ها رو هم درمان میکرد ولی صرفا این که درمان بیماری ها رو بخواد انجام بده کفایت نمیکرد براش، چون هدفش از عمق به ارتقا به سطح ایدئال رسوندن بود، نه از عمق به جایی که نشانه ها دیگه وجود نداشته باشه. خب و بعد از اون در واقع گروه خیلی زیادی از روانشناسا شروع به فعالیت کردن. سال 2014 در هلند پنجمین همایش روانشناسی مثبت با قشر خیلی زیادی از روانشناسای همه دنیا در آمستردام برگزار شد که نمیدونم کسی شرکت کردین یا نه. دو سال قبل تو فرانسه بود که من شرکت کردم، سال دیگه در مجارستان هست و حالا میخوام با این پیش‌فرض در واقع شروع کنم که توانمندی هایی که ما تو زندگیمون داریم توانمندی هایی هستن که اینها سرمایه های ما هستن،
اون دارایی های ارزشمندی هستن که ما داریمشون، در دستمون داریم، نباید برای به دست آوردنشون تلاش خیلی زیادی بکنیم، چون جزء دارایی های ما هستن. روانشناسی مثبت میگه که اگر تونستی این توانمندیاتو بشناسی و به جا و به موقع ازش در حیطه‌های مختلف زندگیت، در کارت، در روابط عاشقانه‌ات، در تفریحت و در نقشت به عنوان والد، در واقع در نقش پرنتینگت استفاده بکنی، میتونیم بگیم که توی شادی خیلی عمیقی رو داری، میتونیم بگیم حالت خیلی خوبه. اون جوابی رو که روانشناسای سنتی بهش نمیرسیدن، با کلمه توانمندی ها در واقع ما اومدیم اینو یه رنگ و بوی دیگه بهش دادیم. و امروز من خیلی زیاد میخوام راجع به توانمندی ها صحبت کنم، ولی یه در واقع اشاره به این که روانشناسی مثبت تأکیدش بیش از آن که بر نقطه ضعف ها باشه، بر نقطه قوت هاست، بر اون چیزهایی هست که ما داریم، و تأکیدش به جای این که بر این باشه که ما علائم و نشانه ها رو نداشته باشیم و اونها رو از دست بدیم، و این هست که به احساس رضایت و احساس خوب بودن دست پیدا بکنیم. با این مقدمه بریم وارد این بشیم که اصلا توانمندی ها چی هست. توانمندی ها، یه تعدادی از روانشناسا اومدن گفتن که فیلسوفای مختلف در تمام دنیا میان راجع به انسان خوشبخت صحبت میکنن، انسان خوشبخت، انسان کامل، انسانی که از زندگیش راضیه. دکارت یه چیز میگه، کانت یه چیز میگه، ابن سینا یه چیز میگه، افراد مختلف در تمام دنیا نشانه های مختلفی رو میگن. اینا گفتن ما به جای اینکه بیایم بیمار رو شناسایی کنیم، علائم بیماری رو شناسایی کنیم، اگر ما بیایم بفهمیم که آدمایی که تو زندگیشون احساس خوبی دارن چه ویژگیایی دارن، خب منم اگه اونو داشته باشم حالم خوب میشه، بیام رو بخشای کار کنم که انسان خوب رو، انسان خوشبخت رو به من نشون میده. اومدن تیه شاید حدود 10 سال کار کشیدن بیرون این مؤلفه ها رو، این مؤلفه ها و مشخصه ها رو کشیدن بیرون. حالا بماند چقدر زحمت کشیدن، در نهایت رسیدن به 24 تا ویژگی. گفتن انسانی که این 24 تا ویژگی رو داشته باشه حالش خوبه. حالا هر چقدر که کلن اینا رو بالا داشته باشه، یعنی نمرش تو همه این 24 تا بالاتر باشه، خب حالش خیلی بهتره. ولی حتی اگر اینم نباشه که همه اینها رو بالا داشته باشه، اگر همه این 24 تا رو متوسط داشته باشه ولی 5 تاش رو بیشتر از بقیه، 5 تایی رو که نمره بالاتری میگیره، 5 تا رو که در فرد قوی تر هست بهش بیشتر توجه بکنه و توی زندگیش اون 5 تا رو به کار ببره، این فرد حالش خوبه، این فرد فردی که تونسته از زندگیش بهترین استفاده رو بکنه. و در واقع این یه چشم‌انداز خیلی جدیدی شد که افرادی که میان با این روی کرد کار میکنن خیلی حالشون خوبه، چون رو اون چیزایی که نداری تاکید نمیشه، رو اون چیزایی که داری تاکید میشه. ماهیت این در واقع توانمندی قابل اندازه‌گیری، امروز به شما یاد میدم چجوری میتونین اندازه‌گیریشون کنین، چجوری میتونین شناساییشون کنین، اصلا اون 24 تا چه چیزایی هستن، امروز با هم به اینا میپردازیم. و اینکه افرادی که پژوهش‌های شاید بیش از 100 پژوهش در دنیا انجام شده که افرادی که از این توانمندی‌ها استفاده کردن در موقعیت‌های مختلف زندگی شادی بالاتر، اختلالات روانی پایین‌تر، در واقع انواع اختلالات روانی، یعنی حتی از شخصیت‌های ضد اجتماعی تا استراب، افسردگی، همه اینها، و بعد موفقیت‌های شغلی بالاتر، درآمد بالاتر، ارتباطات اجتماعی قوی‌تر. به طور کلی میخوام بگم اون چیزی که هدف این در واقع نشستمون هست، جلسمون هست، این افراد سلامت روان بالاتر دارن، سلامت روانشون خیلی بالاست. یه نکته جالب خدمت شما بگم، روانشناسای کتاب خیلی مقدس دارن که اسمش DSM. DSM همه روانشناسا میشناسن، شاید غیر روانشناسان بشناسن، راهنمای تشخیصی اختلالات روانی. یه نفر میاد یه سری نشانه داره، من میرم این نشانه ها رو نگاه میکنم، بر اساس این نشانه ها میگم اختلال شما دقیقاً از این نوعه، دقیق مشخص میکنم و طبقه بندی میکنم فرد رو. الان توانمندی ها 24 تا توانمندی داره یه معیاری برای تشخیص اختلالات روانی میشه. شاید این جالب باشه، مثلا کسی که اگر که فردی که شخصیت ضد اجتماعی داره، کدوم یکی از 5 تا توانمندیش خیلی پایینه؟
فردی که تو زندگیش اضطراب داره کدوم یکی از پنج توانمندیش خیلی پایینه. یه مثال حالا در ادامه بحثمون براتون میذارم برای اینکه مشخص بشه. میخوام بگم یه شیوه جدیدی از طبقه بندی حتی خودمون اختلالات بر اساس این توانمندی ها داره ارائه میشه، یعنی به ما نشون داده میشه که اگه این توانمندی ها بالا بره چقدر میتونه تو زندگی ما تاثیر داشته باشه. یکی دیگه از تمایلاتی که روانشناسا دارن به این سمت میان میدونین چیه؟ 65% روانشناسایی که روی اختلالات و روی بیماری ها کار میکنن خودشون دچار علائمی از اضطراب و افسردگی هستن، چون دارن با بیماری کار میکنن، چون ذهن خودشون درگیر موضوعاتی میشه که آزار دهنده است خواه ناخواه، و تمایل روانشناسا به کار کردن روی روانشناسی مثبت خیلی بیشتر از روانشناسی سنتیه، چون خودشون حالشون خوب میشه وقتی رو شادی کار میکنن، رو رضایت کار میکنن، خودشون احساس خیلی خوبی دارن. اینه که تمایل به استفاده ازش خیلی بالا رفته، خیلی به سرعت در واقع داره این موضوع پیشرفت میکنه. و جدای از اون کسی بیاد به شما بگه، برای شما لیست کنه بگه شما این 10 تا ایرادو دارین برای شما قشنگ تره، یا بیاد بگه شما این 5 تا ویژگی مثبتو داری، حالا چیکار داری میکنی تو زندگیت؟ حالا چقدر داری ازش استفاده میکنی؟ کجاهای زندگیت داری ازش استفاده میکنی؟ اینو در نظر بگیر، از این هفته تا هفته بعد ببر استفاده کن، بیاد نتیجهشو به من بگو. نتیجهش بجز این که شما وقتی میخواین این کار استفاده بکنین احساس خوبی دارین چیز دیگه ای نیست. نتیجه که میارین به من میگین اینه که عالی بود، اینقدر لذت بردم، به خودم گفتم چرا تا حالا تو زندگی من از این استفاده نکردم. میخوام بگم افراد هم بیشتر دوست دارن اینو انجام بدن، روانشناسا بیشتر دوست دارن، افراد هم بیشتر دوست دارن، نتیجه نهایی موفقیت بالای کاری. خب و اما اینکه این ویژگی‌های شخصیتی ماهیتشون یک کمش ارثیه، هرچند که مشکان جان خیلی قشنگ اشاره کردن به این که الان ما داریم حتی میگیم محیط میتونه ژنتیک رو تغییر بده، یعنی اینقدر مهمه، ولی این توانمندی یه مقدار زمینه ژنتیکی دارن، افراد یه زمینه ضعیف ژنتیکی رو با خودشون میارن، همه چیش به محیط بستگی نداره، ولی تو محیط خیلی رشد پیدا میکنه. یعنی اون مسیرای عصبی که ما در دوران کودکیمون تو تجربیات اولمون شکل میگیره خیلی رو این که ما توانمندیامون به چه شکل باشه تأثیر گذاره. برای مثال بچه‌هایی که تو خانواده‌های حتی طبقه زیر متوسط هستن، تعداد خواهر برادرها زیاده، این افراد وقتی با یه نفری قرار میگیره، سر راهشون کسی قرار میگیره که این آدم جدیده، کمتر کلا سرشون میره تا بچه یکی یه دونه من که ارتباطات اجتماعیش خیلی ضعیفه و فقط با فوقش با یه خاله سر و کار داره که خاله هم هیچ وقت سرش کلا نمیذاره. یعنی هوش اجتماعی این بچه، زیرکی این بچه‌ای که توی یه خانواده‌ای با 5 تا خواهر برادر که خاله عمو هم همینطور هستن، بالاتر از اون بچه یکی دونه است. این محیط تاثیرگذار روی این که توانمندی هوش اجتماعی این بچه افزایش پیدا بکنه. و اینکه خب گفتیم روی نقاط قوت تاکیدش بیشتر از نقاط ضعفه و در واقع یه نوع راهبرد پیشگیری محسوب میشه. چرا؟ چون اگر من تو زمینه ضعف داشته باشم و تو اون زمینه بخوام شروع به فعالیت بکنم، احتمال شکستم خب بالاست. من خلاقیت ندارم، یه کاری رو به من میدن که من باید توش ایده بدم، باید ایده خلق کنم، خب من با شکست مواجه میشم، خیلی قابل پیش بینی که با شکست مواجه میشم. و حتی زمانی که تو شرایط پر استرس قرار میگیریم، باز هم به عنوان یه کوپینگ خیلی خیلی میتونه به ما کمک کنه. مثلا توانمندی زیبایی شناختی در من خیلی بالاست، از اینکه توی به یه کنسرت برم، توی طبیعت قرار بگیرم، یا اینکه به یه نمایشگاه نقاشی برم، حالم خوب میشه. این میتونه به من کمک کنه تو شرایطی که استرس دارم از این توانمندی استفاده کنم، همین کار رو انجام بدم و استرسم رو پایین بیارم، تا اینکه صرفا بخوام خودم رو مجبور کنم که کارایی رو انجام بدم که صرفا منطقم داره بهم میگه و ممکنه توش واقعا توانمندی نداشته باشم، یه تجربه شکست دیگه به تجربه های دیگه هم اضافه میشه. و به جای اینکه در واقع ما تجربه‌ای که برامون خیلی مهمه، یکی از علائمی که میتونیم متوجه بشیم توانمندیامون چیه، تجربه‌ای هستش که بهش میگن تجربه فلو. تجربه فلو یا تجربه شیفتگی. این تجربه شیفتگی به این معنیه که خودمونی بخوام بگم چه کاریو اگر تو زندگیتون انجام بدین از عمرتون حساب نمیشه. ساعت 2 میگه نیم ساعت دیگه بلند میشم،
شد ساعت 3:30 میگه ای با 1:30 گذشت، قرار دارم بعد برم به کارم برسم. متوجه گذر زمان نمیشین، غرق میشین تو اون کار، زمان از دستتون میره. شد ساعت 3 صبح 4 صبح، شما اصلا متوجه نشدین. اون کار کاری که توانمندی شما رو نشون میده. یه نفر شیرینی پزی میکنه، یه نفر کتاب میخونه، یه نفر داره با کامپیوتر یه برنامه‌ای رو طراحی میکنه، با اتوکد داره کاری رو انجام میده. میخوام بگم که حالا اگر که یادتون باشه که اون توانمندیه یه بخشش همینه که ما بتونیم غرقگیمون رو متوجه بشیم، فلومون رو متوجه بشیم. حالا کسی که تو زندگیش بیشتر کاری که انجام میده بر اساس اون تجربه های غرقگی خودش هست و اون چیزایی که انقدر حالش رو خوب میکنه که زندگی رو اصلا، یا حالا دو تا بحثه، یکی این که میگن توی زمان متوقف میشه، یکی این که اصلا گذر زمان رو متوجه نمیشه. به هر حال میخوایم بگیم رابطه با زمان رو از دست میده این آدم، اینقدر حالش خوبه که اصلا نمیفهمه زمان چجوری داره میگذره. اگه ما همه زندگیمون اینجوری زندگی کنیم، حالمون چجوریه؟ دیگه بهتر از این میشه؟ فردی که به توانمندیاش توجه میکنه و ازش استفاده میکنه، تو همون 4 موردی که اول صحبتم گفتم استفاده میکنه، دقیقا یه همچین آدمیه. دقیقا این فرد آدمیه که متوجه گذر زمان نمیشه از بس که حالش خوبه. دلش نمیخواد هیچی تموم شه، دلش میخواد این تجربه ها همینقدر قشنگ ادامه پیدا بکنه. نتیجه نهایی خیلی براش مهم نیست. فردی که داره از توانمندیاش استفاده میکنه به این نتیجه، مثلا شما علاقه به یادگیری دارین، اینکه علاقه به یادگیری دارین، شما اگر در نهایت به شما مدرکی ندن، به شما سرتیفیکیتی ندن، هم برای شما مهم نیست. شما الان اینجا هستین، براتون مهمه به شما مدرک بدن، گواهی شرکت در این همایش رو به شما بدن. از راه های دور و نزدیک اومدین، وقت گذاشتین. کی براش مهمه که بخوام بشه گواهی بدم بگن شما تو این اومدین 2 روز 16 ساعت تو این همایش شرکت کردین؟ هیچ کس. پس یه دست برای خودتون بزنید. خب این یعنی چی؟ این یعنی که مطمئنن توانمندی شما، یکی از توانمندی شما چیه؟ رشده. شما اومدین برای اینکه شکوفا بشین، اومدین برای اینکه بهتر بشین، و هر چیزی که مشابه این باشه حال شما رو خوب میکنه. این خیلی مهمه. محتوا مهمه، ولی نتیجه خیلی مهم نیست. اون در حین کاری که دارین انجام میدینه که لذت بخشه، نه نتیجه پایانی. و مبنای این که شما بخواید از این روش استفاده بکنید، هر چند که واقعا درمان انجام میده، ولی بیش از اون که ما تمرکزمون روی درمان باشه، تمرکزمون روی اینه که فرد رشد پیدا بکنه، اون بخشایی از وجودش رو که 1 نمیشناخته بشناسه، 2 اون بخشایی رو که میشناسه حالا بتونه ازش استفاده کنه. آیا ما نقطه ضعفمون رو میتونیم رفع بکنیم؟ نقاطی که توش توانمندیامون ضعیفه میتونیم کمش بکنیم؟ آیا اصلا باید این کار انجام بدیم؟ در ادامه بهتون میگم. خب اینو ما خیلی سریع از روی این توانمندی ها رد شیم. من اینجا فلش کارتاش هم دارم که بهتون میگم این فلش کارت ها اصلا به چه دردی میخوره. خیرت این هر چند تای اینا رو اومدن با یه فضیلت، یعنی یه ویرچوا، یعنی یه ویژگی خوب انسانی در واقع توی یه طبقه از این قرار دادن. یکیش خرده که خلاقیت، کنجکاوی، روشنفکری، علاقه به یادگیری و روشنبینی پرسپکتیو رو داره. یکی شجاعت که در واقع توانمندی شهامت، پشتکار، اصالت، زنده‌دلی و اشتیاق وایتالیتی رو داره. توانمندی انسانیته که عشق و مهربانی و هوش اجتماعی رو در بر میگیره. فضیلت عدالته که عدالت، کار گروهی، تیم ورک، بی‌طرفی و رهبری رو داره. بی‌طرفی که داریم میگیم منظورمون انصافه ها، یعنی انصاف داشتن. میانه رویه که بخشش، فروتنی، احتیاط و خودتنظیمی رو داره. و تعالیه که تعالی در واقع تحسین، زیبایی، قدردانی، امید، شوخ‌طبعی و معنویت رو در واقع در بر میگیره. که این توانمندیه که سمت راست شما، سمت چپ شما هست، اینا در واقع میشه اون 24 تا توانمندی که قراره که ما متوجه بشیم کدومش در ما چقدر هست. افرادی که تو این توانمندی ها کلن ضعیف هستن باید یه فکری به حال خودشون بکنن. یعنی کلن همه توانمندی هاشون پایینه، همه توانمندی هاشون خیلی ضعیفه، و هر کدوم از اینا رو که بررسی میکنن میبینن نه تو هیچ کدوم هیچ
خیلی براشون مهم نیست. این افراد احتمالاً سطح انرژی خیلی پایینی دارن. تو خود اینا اونی که خیلی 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 مهمه و بقیه رو تحت تاثیر قرار میده زنده‌دلی و اشتیاقه، که در واقع زست، خود واژه‌ای که براش در واقع انتخاب شده زسته، این که هیجان زندگی داشته باشی، شور و اشتیاق زندگی داشته باشی. اگر اینت پایین باشه، در واقع لیبیدویی که حالا روانشناسا ازش اسمی برن، روانشناسای سنتی، اگه اینت پایین باشه بقیه رو تحت تاثیر قرار میده، انگار حوصله هیچ چیز دیگر رو نداری، خیلی برات مهم نیست چیزای دیگه که میتونه وجود داشته باشه. خب بریم سراغ این که چه کارهایی رو باید انجام بدیم. خیلی ها میگن توانمندی ها و استعداد ها. من میخوام استعداد و توانمندی هامو شناسایی کنم. استعداد ها با توانمندی ها فرق میکنه ماهیتش. با این توانمندی هایی که ما داریم میگیم، با این توانمندی های شخصیتی که داریم راجع بهش صحبت میکنیم فرق میکنه. استعداد ذاتیه. شما استعداد نقاشی کشیدن داری، کسی هم بهت یاد نده، میری رو دیوار میکشی، خودت کیف میکنی، لذت میبری، هر کم یاد میبینه میگه عجب استعدادی داری. و این استعداد پیامد بعدیش خیلی ملموسه، خیلی شما میتونین متوجه بشین که پیامدش چیه. اگه استفاده نکنین از شما ایراد میگیرن، میگن حیف نیست تو این همه استعداد مثلا طراحی ساختمون رو داری، اینقدر قشنگ میتونی تجسم فضایی خوبی داری، استعداد ریاضی داری، بعد نرفتی سراغش، ازش تو دانشگاه استفاده نکردی، ازش توش در واقع کارت و شغلت رو بر اساس این قرار ندادی. میخوام بگم استعداد رو نتیجه نهاییش برای ما مهمه. اگه استفاده نکنیم سرزنشمون میکنن. تصمیم گیری های زندگیمون رو باید بر اساسش بذاریم. ولی توانمندی ها اینجوری نیستن. کسی به شما نمیگه اگه مهربون، چرا مهربون نبودی؟ چرا عدالت نداشتی؟ چرا هوش اجتماعی پایین بود؟ تو که انقدر مهربونی، چرا از مهربونیت استفاده نمیکنی؟ کسی به شما نمیاد اینا رو بگه. یعنی میخوام بگم اون نتیجه نهایی خیلی مورد نظر نیست. و نکته بعدی این که اصلا شما این توانمندی ها رو لزوما برای اینکه به نتیجه برسین استفاده نمیکنین ازش. این توانمندی ها نتیجه نهاییش احساس رضایت شما در زندگیه. حالا در واقع استعدادها ماهیتشون ذاتی تره، ولی توانمندی ها همونطور که گفتیم از محیط تاثیر میگیرن. محیط روی ما تاثیر میذاره برای اینکه توانمند بشیم. اگرچه که روانشناسا حالا نظرات مختلفی دارن، یه عده‌شون مثل کلیفتون که پدر روانشناسی، پدر در واقع روانشناسی توانمندی هاست، که کتاباش به همه زبان ها ترجمه شده خیلی زیاد. من چاپ 43مش رو 7 8 سال پیش که خریدم، یعنی 43 بار فقط در ایرانی که مردمش خیلی کتاب خونن فقط چاپ شده. حالا دیگه شما دیگه نمیدونم کشور دیگه چقدر چاپ شده. کلیفتون میگه اصلا نمیتونی توانمندی تو عوض کنی. هر توانمندی رو هر چقدر داری تا آخر همونه. ولی بقیه روانشناسا اینو نمیگن. و حالا استدلالای زیادی داریم. ما تو راه که با مشکان جان داشتیم از بروکسل میومدیم، همین بحث بود که توانمندی‌ها قابل ارتقا هستن. راحت نیستا، چون مسیرهای عصبی ما شکل گرفته، خیلی کار راحتی نیست، ولی قابل انجام شدنه. که حالا من تو مقاله که زیر چاپ دارم به این اشاره کردم که یه مبحثی رو بهش اشاره کردم به اسم توانمندی های مکمل. یعنی ما یه سیگنیچر داریم، یه کامپلیمنتری داریم. سیگنیچر اون 5 تای اول هستش که خود پروفسور سلیگمن میگه این 5 تا رو بگیر بکن، در واقع خط مشی زندگیت ازشون استفاده کن. ولی من اعتقادم برای اینه که گاهی اوقات یه چیزای دیگه ای هستش که تو این 5 تا نیست، ولی برای این 5 تا لازمه. مثلا چی؟ مثلا من یه آدمی هستم که خیلی خلاقم، هوش اجتماعی بالایی هم دارم، کنجکاوی خوبی هم داشتم و یه ایده دارم، ولی توانمندی شجاعت در من خیلی پایینه. میتونم این ایدهمو مطرح کنم جایی؟ همه جا میترسم مسخرم کنن، تحقیرم کنن، بهم بخندن، یا اینکه اصلا سرزنشم کنن که تو چقدر بی سوادی، این ایده است که تو به ذهن رسی، اسم اینو میذاری ایده. پس شجاعت پایین من باعث میشه من نتونم حس خوبی داشته باشم، نتونم از همون 5 تا توانمندی اصلی اولی که داشتم استفاده کنم. پس من لازمه یه توانمندی های دیگه ای رو اینجا داشته باشم. یه 2-3 تا کیس براتون مثال بزنم. پیش اومده براتون خانومی که مهندسی الکترونیکش رو از دانشگاه علم و صنعت میگیره، بعد میاد رشته روانشناسی، کارشناسی ارشد روانشناسیش رو میگیره، دانشجوی خود من بود. وقتی ازش پرسشنامه توانمندی ها رو گرفتم، میگفت من 2 ساله دارم زندگی میکنم. 2 ساله، یعنی از 2 سالی که اومده وارد روانشناسی شده. اولین توانمندیش چی بود؟
اولین توانمندیش مهربانی بود. تو مهندسی الکترونیک چقدر میتونه مهربانی رو نشون بده؟ چقدر میتونه کمک کردن با آدما رو نشون بده؟ دومین توانمندیش هوش اجتماعی بود. چقدر میتونه تو زمانی که در واقع مهندسی الکترونیک رو داره انجام میده، میخوام بگم ممکنه بتونه، ولی چقدر قابل مقایسه با روانشناسیه و این فرد قطعاً یکی از روانشناسای خیلی خیلی خوب خواهد شد. با اینکه تو سن 36 سالگی تازه متوجه شد که اصلا بیسش چیه. میخوام بگم ما خیلی وقتا اشتباهاتی که میکنیم اینه که فقط به استعدادمون توجه میکنیم، توانمندیمون رو به عنوان یه عاملی که حالمون رو خوب میکنه اصلا در نظر نمیگیریم. اینه که یه اون با بدبختی زندگی میکنیم، هر روز هم منتظریم تموم شه این کاره، در حالی که کسی که کارش رو دوست داره اصلا منتظر نیست کارش تموم شه. کارش تموم هم که بشه تو دوره بازنشستگیش دوباره همون کار رو ادامه میده. این فرد درست انتخاب کرده، این فرد با توانمندیاش انتخاب کرده، استعدادش رو داشته، ولی توانمندیش در واقع نشون دهنده اون مسیری بوده که میخواست انتخاب کنه. و بعد یه کیس دیگه براتون مثال میزنم. رئیس کارگاه یه شیرینی پزی خیلی خوب تو تبریز بنا به یه پیشنهاد کاری اومد تهران و رئیس کارگاه شیرینی‌پزی خیلی خوب تو تهران شده بود. موقعی که اومد پیش من با این شکایت اومد که من خیلی آدم مهربانی هستم، خیلی دوست دارم که هوای کارگرامو داشته باشم، بیمه‌شون رو درست کردم، حقوقشون رو اضافه کردم، میبرمشون استخ، میبرمشون خونه‌مو، بهشون قرمه سبزی و قیمه میدم میخورن، ولی اونجایی که قراره که من با توجه به کمالگرایی که دارم، پیشرفتی که دلم میخواد تو زندگی داشته باشم، هم پرسپکتیو چشماندازی که تو آیندم دارم میخوام کارمو پیش ببرم، میگن مهندس ول کن دیگه حالا این چه اهمیتی داره، حساب نمیبرن از من، من اونجا مدیریتم رو نمیتونم داشته باشم، رهبریمو نمیتونم داشته باشم به عنوان یه رئیس کارگاهی که 13 تا پرسنل دارم که برای من کار کنن و من تعهد دادم من باید بتونم پیشرفت کنم. خب تست توانمندی‌ها رو ازش گرفتیم، خود تنظیمیش باید نتیجه این تست برای هر یه دونه توانمندی باید نمره‌ای بشه بین 5 تا 25. مال این آقا شد 5. افتضاح بود خود تنظیمیش. یعنی وقتی بهش گفتم خودش میخندید. گفتم ببین این خود تنظیمیت پایینه که نمیدونی کجا با کی چه جوری رفتار کنی. مهربونیت رو باید کنترل کنی. تو ببین کجا با کی داری برخورد میکنی. اینجا باید توانمندی رهبری و مدیریتت قوی تر باشه. مهربونیت رو کنترل کنی یا اصلا یه جوری مهربونیت رو نشون بده که اینقدر ملموس سوء استفاده نکنن از تو. در نهایت محل کارش رو عوض کرد. الان این آقا، بعد اینو جالبه تو روابط عاطفیش هم داشت، حالا تو روابط عاطفیش اون مدیریت و رهبریش بود که غالب بود، به جای اینکه اون مهربونی غالب باشه این بود، خود تنظیمیش پایین بود، خود تنظیمیشو بردیم بالا. بعد الان رئیس کارگاه شیرینی پزی کل قنادی های ناتلی که تو تهران هست همین آقاست. همین آقا پیشرفت خیلی خیلی خوبی تونست بکنه. فقط چیکار کرد؟ یه توانمندی مکملش رو تو خودش بالا برد. توانمندی مکملش توانمندی خود تنظیمیش بود که پایین بود. این طفلک بقیه خلاقیتش عالی، پشت کارش عالی، چشم اندازش عالی، مهربونیش خوب، ولی نمیتونست کنترل کنه. لازم بود این توانمندی، یعنی 5 تا توانمندی سیگنچرش و شاخصش و بالاترش رو استفاده میکرد، ولی یه توانمندی دیگه اون پایین بود که باید ازش استفاده میکرد. به اون توانمندی بی توجه بود، اون توانمندی رو اصلا در نظر نگرفته بود. مشکلش مال همون بود که من اصلا این کامپلیمنتری استرنت رو از همون جا آوردم، توانمندی های مکمل رو از توی مراجعان پیداشون کردم. این مکمله رو نداره، اون این مکمله، این یه دونه رو بالا ببره همه چی درست میشه. و بعد اینکه این توانمندی ها قابل ارتقا هستن، ولی ایدئال اینه که ما از اونایی که داریم استفاده کنیم، اونایی که نداریم و فقط یا کمتر داریم رو نمیشه نداشته باشیم. اونایی که کمتر داریم و فقط اونایی رو که احتیاج داریم بیاریم استفاده کنیم. اونی که احتیاج نداریم لازم نیست اینقدر عمرمون رو بذاریم روش بخوایم کار کنیم. اینقدر چیزایی داریم که بتونیم استفاده کنیم. همین توانمندی که داریم اینقدر ارزشمنده که نیازی نیست وقتمون رو تلف کنیم. بخوام یه چیزی که خیلی خیلی، حالا من خلاق نیستم، یه عمر بخوام وقت تلف کنم که خلاق بشم. کاری که الان خیلی پدر مادرها تو ایران دارن میکنن. بچه‌شون خیلی از توانمندی‌های دیگه قوی داره، ولی تو اون چند تایی که ضعیفه میگه نه این چند تا رو من باید برسونم به اون عالیه. تو از اون عالیه استفاده کن، اونا پیشکشت، اونا نمیخواد اصلا بری سراغش. خب 5 دقیقه خیلی حرف مونده. خب بذاریم ببینم که
بخشش هم حتما تو پرسش پاسخ باشه. پس من سعی میکنم سریع برم. روش شناخت توانمندی ها یکیش اجرای آزمونه. این در واقع فلشکارت هایی که من درست کردم پشتش سوالات توانمندی ها رو میسنجه، روش تعریف توانمندی هاست که البته پرسشنامه استاندارد، یعنی پرسشنامه کاملش هم وجود داره. منتها من اومدم اینو به تفکیک بر اساس اینکه خب حالا من اینو جواب میدم، بعد نگاه میکنم ببینم اینه معنیش اینه، کاربردش اینه. یکی اینه، یکی آرزوهایی که شما دارین، آرزوهایی که شما دارین نشون دهنده توانمندی هایی که دارین، اون چیزایی که توش خیلی حس میکنین حالتون خوبه نشون دهنده اینه. مطالبی که زود یاد میگیرین، براش تلاش و پشت کار میکنین، هر جور شده اینقدر وقت میذارین تا بتونین از پسش بر بیاین، این نشون میده شما تو اون زمینه توانمندی دارین. وقتی یک کاری رو انجام میدین خیلی حس رضایت خوبی بعدش دارین، اصلا خسته نمیشین، 10 سال کاری رو انجام دادین خسته نشدین، اون توانمندی شماست، بهش توجه بکنین. وقتی که شما مشورت با دوستان عزیز من، قبلش هم آقای دکتر گفتن که آینه ای که دیگران دارن، بعضی وقتا دیگران خیلی خوب میتونن به شما بگن، میگن وقتی این کار رو میکنی اینقدر حالت خوبه که من که از دور نگاه میکنم کیف میکنم. بعضی وقتا دیگران به شما میتونن بگن شما چه تو چه توانمندی قوی هستین. اینو توجه کنیم بهش، در نظر بگیریم. و عدم توجه به همون در واقع تجربه غرقگی، خیلی متوجه گذر زمان نمیشین شما. حالا در واقع چیزی که تو درمان توانمند محور باید در نظر داشته باشیم، توانمندی و استفاده ازشون خوبه، ولی اگر ما استفاده بیش از حد یا کمتر از حد، underuse and overuse داشته باشیم، استفاده بکنیم که اغراق‌آمیز استفاده بکنیم یا کمتر از حد استفاده بکنیم، این در نهایت منجر به این میشه که ما نتونیم اون توانمندی رو باعث رضایت نمیشه، باعث پشیمونی ما میشه از زندگی. باید به اندازه استفاده کنیم ازش. حالا هر کدوم از این، علاقه به یادگیری، شما اینقدر علاقه به یادگیری داشته باشین، اینقدر شجاعت بالایی داشته باشین، اینقدر مثلا بیش از حد امیدوار باشین، بیش از حد امیدوار دیگه توهم دارین، یعنی این دیگه در حدش باید باشه، نه اینکه تو موقعیت‌های مختلف. مثل همین آقایی که مهربونی بیش از حد داشت، یه جاهایی ما با سختگیری‌های شدیدی که در ارتباط با حالا چه تو محیط کار نسبت به خودمون، نسبت به همسرمون، فرزندمون داریم، در واقع این عدم کنترل بیش از حد یا کمتر از حد بودنه باعث میشه که برای ما مشکل درست بشه. و داره ببینم میتونم رد شم ازش. اون چیزی که خیلی از مراجعه ها رو میکشونه برای فرایند مشاوره، در واقع به خاطر اینه که یا نسبت به این که تو کدومی که از این 24 تا توانمندی قوی هن و آیا ازش استفاده میکنن یا نه آگاهی ندارن، یا اینکه نمیدونن کجا چجوری باید ازش استفاده بکنن، یعنی یا آگاهی ندارن یا استفاده نمیکنن ازش. این دوتا بیشترین چیزی که افراد رو میکشونه برای در واقع به مشاوره میکشونه. البته من به شما بگم درمان توانمند محور رو شروع کردم به کار روی افراد دارای اختلالات عمیق روانی، مثل سایکوتیک ها، مثل افرادی که اسکیزوفرن هستن یا اختلالات عمیق دیگه دارن، ولی این درمان در مورد افرادی که نوروتیک هستن، یعنی استراب ها و افسردگی های معمولی دارن، بیشترین میزان کاربرد رو داره، یعنی برای افرادی که این افراد زندگی عادی روزانه خودشونو دارن، ولی خب اونقدری که میخوان یه استرابایی دارن، یه در واقع افسردگی دارن، اونقدری که میخوان از زندگیشون راضی نیستن. و ما در واقع کاری که باید انجام بدیم این هست که افراد، یعنی ما به عنوان روانشناس و شما به عنوان افرادی که قراره که استفاده بکنین، یاد بگیرین که توانمندی های اصلیتون چیه و از اینا چقدر دارین استفاده میکنین. ما هیته‌های درمان توانمند محور رو توی این 7 هیته میتونیم ببینیم. مثلا میگم خیلی کوتاه بگم، کتاب من قرار بود چاپ شه، ارشاد خیلی موند، 3.5 ماه تو وزارت ارشاد موند، کتاب درمان توانمند محور و کتابی که هیچ بحثی نداشت، یعنی کاملا همین بحثی که الان شما میبینین، همیناست، یکم گسترده‌تر. کتاب تازه پیروز به من اطلاع دادن که از زیر چاپ، یعنی مجوز چاپش اومد و حالا دیگه رفت، که من قرار بود با خودم بیارم، خیلی با آقای کاظم‌زاده گفته بودم حتما میارم، ولی خب نرسید. ما از این درمان میتونیم توی در واقع زمانی که خودمون رو قراره که خوب بودن، ویل بینگمون و بهسیستیمون و هپینسمون رو افزایش بدیم، خیلی خوب میتونیم استفاده کنیم. کاربرد دیگه‌اش تو خانواده درمانی، من وقتی متوجه بشم همسرم توی توانمندی قدردانی ضعیفه، ازش انتظار بیش از حد ندارم،
ولی میتونم که تو توانمندی مثلا مهربانی کردن قویه، تو اون زمینه‌هایی که ازش انتظار دارم، در واقع میخوام ازش، خیلی خوب میتونیم با توجه به انتظاراتمون و نیازهامون رو، چه در مورد فرزندمون چه در مورد همسرمون، با توجه به توانمندی‌هاش پیش ببریم. یه نکته خیلی مهم اینه که هر چقدر که ما شناختمون نسبت به توانمندی‌هامون زیاد نیست، اون چیزی که شناخت ما رو بالا میبره تجربه است. هر چقدر بیشتر بتونیم خودمون رو و فرزندانمون رو در معرض تجربه های متعدد و مختلف قرار بدیم، بیشتر میتونیم متوجه بشیم که تو چه چیزایی توانمند هستیم. وظیفه ما کتاب فرزند پروری توانمند محور رو به فارسی من ترجمه کردم، انتشارات علم زیر چاپه، که دقیقاً داره که این کتاب توسط کلیفتون توی در واقع آمریکا 2016 نوشته شده، میتونی ورژن انگلیسیشو بگیرین و استفاده بکنی. دقیقاً گفته که چی کار میتونی بکنی که توانمندی های بچت رو، فرزندت رو بالا ببری، و اگر خودت این توانمندی هات بالا هست، چجوری میتونی توانمندی تو بچت، حالا که تو خودت بالاست، تو بچت در واقع پرورشش بدی. خیلی برای ما مهمه، خیلی برای ما مهمه که به عنوان یه والد کمک کنیم. یعنی من اینجوری فکر میکنم، بزرگترین وظیفه ما به عنوان پدر و مادر اینه که به بچه‌مون کمک کنیم توانمندیاشو بشناسه. دیگه بهش ماهیگیری دادیم، دیگه لازم نیست ماهی بهش بدیم، بهش سرنخی دادیم که تا اون داره میتونه ازش استفاده کنه و قطعا موفقیت بالایی داشته باشه. استفاده از استعدادها به تنهایی یعنی موفقیت، استفاده از استعدادها و توانمندیها همراه با هم یعنی موفقیت توأم با رضایت و اون چیزی که ما دنبالش هستیم. مشاوره مدرسه توانمند محور که بچه ها بتونن انتخاب رشته تحصیلیشون و برنامه ریزی هاشون رو بر اساس این قرار بدن. مشاوره شغلی توانمند محور که افراد شغلی رو که انتخاب میکنن با توجه به توانمندیاشون باشه، تا اینکه یه عمر بخوان عذاب بکشن از اینکه کاری دارن انجام میدن که هیچ سنخیتی با این افراد نداره. و در نهایت چیزی که روش خیلی خیلی برام مهمه، خیلی برام مهمه و شما از این لحاظ خیلی فکر میکنم غنی تر هستین، اوقات فراغت توانمند محوره. اگر که من الان نمیتونم کارمو عوض کنم، من حساب دارم، من توانمندی زیبایی شناختی در من بهترین توانمندی بوده، بالاترین بوده، الان چارچوب خشک خودم رو دارم، حداقل تو اوقات فراغتم استفاده کنم. اگه توانمندی مثلا شجاعت رو دارم، حداقل تو اوقات فراغتم پاراگلایدر سوار شم که وقتی میام بگم آخه چه حس خوبی بود، چقدر لذت بخش بود. این در نهایت باعث میشه، اوقات فراغت باعث میشه اون کاستی هایی که ما توی بخش هایی که قدرت انتخاب نداریم، الان دیگه نداریم، رشته تحصیلیمون تموم شده، شغلمون تموم شده، انتخاب کردیم، حداقل اون استرس ها و نارضایتی های الان ما رو با اون اوقات فراغت و توجه به اون ویژگی هایی که داریم که میتونه برای ما لذت بخش بکنه، اوقات فراغت رو بتونیم حداقل اینو جبرانش بکنیم. خب خیلی تونتون صحبت کردم که بتونم این داره بگم. ممنون از شما. خانم جعفری، صحبت شما من رو یاد در حقیقت میشه گفت یه جمله از سازمان بهداشت جهانی انداخت در تعریف سلامت، اگه اشتباه نکنم سازمان بهداشت جهانی جملهش اینجوری شروع میکنه که سلامت نبود بیماری نیست. صحبتی که شما کردین یعنی به صرف اینی که ما بیمار نیستیم نمیتونیم بگیم سالمه. یعنی تعریف سلامت یک بچه منفی یا سلبی نیست، بلکه یک بچه مثبت داره.